بعد از اینکه پرهام آدرس جدید خونه عموش رو در اختیار زن عموش که از هم جدا شده بودن گذاشت، اختلافاتش با خانواده پدریش بیشتر از قبل شد. با این وجود تصمیم گرفتن که با هم آشتی کنن و کدورت‌ها رو کنار بذارن. برای همینم با یه جعبه شیرینی رفت خونه مادر بزرگش. اما خیلی طول نکشید که یه پرونده جنایی جدید کلید خورد. درود به شما همراهای محترم کانال جنایی. امروز هم با یه پرونده دیگه در خدمت شماییم. حتما تا آخر این پرونده هم همراه ما باشین و در انتها نظراتتون رو با همون به اشتراک بذارین. با لایک و سابسکرایب و اشتراک گذاری این پرونده برای دوستاتون باعث میشین افراد بیشتری آگاه بشن. با ما همراه باشین. 8 مرداد ماه سال 1403 بود که مامورای پلیس در جریان یه درگیری توی محله خزانه تهران قرار گرفتن. توی این گزارش به پلیس اعلام شد که یه زن 67 ساله به قتل رسیده. پسر 35 سالش هم آسیب دیده و به بیمارستان منتقل شده. کسی که این گزارش رو داده بود یکی از همسایه‌ها بود. از صداش معلوم بود به خاطر حادثه‌ای که رخ داده وحشت زده شده. در آخر هم آدرس دقیق و در اختیار مأمور پلیس قرار داد و بهش گفت که وضعیت خیلی بدیه. لطفاً خودتون رو زودتر برسونید و به این جنایت وحشتناک رسیدگی کنید. مأموری که پشت خط بود ازش خواست که صحنه جرم رو حفظ کنه و به هیچ چی دست نزنه. به این ترتیب با اعلام این گزارش مأمورا خیلی زود عازم محل وقوع جنایت شد. توی کوچه‌ای که این اتفاق افتاده بود جمعیت زیادی جمع شده بود و صدای گریه‌زاری اعضای خانواده زن مسن توی کوچه بلند شده بود. وقتی مأمورا وارد خونه شدن با صحنه‌های عجیبی روبرو شدن. همه جا به هم ریخته بود و آثار درگیری و دعوا به وضوح دیده می‌شد. کارآگاه‌ها تحقیقات برای فاش شدن راز این جنایت وحشتناک شروع کردند. توی همون تحقیقات اولیه متوجه شدن نوه 22 ساله خانواده به اسم پرهام عامل این جنایت هولناک بود. همچنین بررسی‌ها نشون میداد که پرهام علاوه بر قتل مادر بزرگش به عموشم آسیب زده که قبل از رسیدن پلیسا به بیمارستان منتقل شده بود. همزمان که کارآگاه‌ها و بازپرس جنایی در حال بررسی خونه بودن، کارشناسای پزشکی قانونی هم دست به کار شدن و بررسی‌هاشون رو شروع کردن. زن 67 ساله با آسیب‌های متعدد شیء برنده این اتفاق واسش افتاده بود. تیم پزشکی قانونی تمام جزئیات مهم و یکی یکی توی پرونده ثبت می‌کردن. همزمان که کارآگاه در حال تحقیق بودن بهشون خبر رسید تلاش دکترها برای نجات پسر مقتول که توی این ماجرا آسیب دیده بود و به بیمارستان منتقل شده بود بیفایده بود و این مردم جونش رو از دست داد. اعضای خانواده قربانی که توی محل حادثه حضور داشتن وقتی این خبر رو شنیدن با شدت بیشتری گریه میکردن و از اتفاقی که توی یه روز براشون رخ داده بود شوکه شده بودن. لازم بود عامل انجام این جنایت یعنی پرهام دستگیر بشه تا رازهای این جنایت برملا بشه. به این ترتیب به تیمی از مامورا دستور داده شد که مسئول دستگیری پرهام بشن. همچنین بعد از اینکه کار کارشناسای پزشکی قانونی تمام شد، پیکر زن سالخورده به دستور قضایی به پزشکی قانونی منتقل شد. اما تحقیقات میدانی برای فاش شدن راز این جنایت همچنان ادامه داشت. هرچند که حال اعضای خانواده به خاطر این غم سنگین اصلا خوب نبود، اما لازم بود که برای فاش شدن حقیقت به پلیسا کمک کنه. پس از چند نفرشون تحقیق شد. یکی از دخترای مقتول که اولین نفر سر صحنه حاضر شده بود در این باره گفت: میدونستم که پرهام قراره بیاد اینجا. قبلش هم مادرم بهم گفته بود، اما فکر میکردم قراره برای سر زدن به مادرم و برادرم بیاد اینجا. اصلا فکرشو نمیکردم این فاجعه رو به بار بیاره. یکی از همسایه‌ها که دوست منه بهم زنگ زد و گفت صدای داد و فریاد مادرم رو شنیده و به نظر میاد دعوای خیلی شدیدی توی خونمون رخ داده. وقتی این حرفا رو زد خیلی نگران شدم و بلافاصله راه افتادم اومدم طرف خونه مادرم که ببینم چی شده. دوباره همسایه زنگ زد و گفت پرهامو دیده که آسیب دیده از خونه زده بیرون. ازش خواستم وارد خونه بشه ببینه حال مادرم چطوره. بهش گفتم گوشیو قطع نکنه. بعد از ورود به خونه ساکت شد. هرچی بهش گفتم چی شده هیچی نمیگفت. تا اینکه بالاخره به حرف اومد و گفت مادرم و برادرم چه بلایی سرشون اومده و سری گوشی رو قطع کرد و به اورژانس زنگ زد. در ادامه تحقیقات از چند تا از همسایه‌هام در مورد لحظه‌ای که حادثه رخ داده بود تحقیق شد و اطلاعات به درد بخوری به دست اومد. بعد از اینکه صحنه به خوبی بررسی شد و تحقیقات میدانی به پایان رسید، کارآگاه‌ها و بازپرس جنایی عازم بیمارستانی شدند که مقتول دوم به اسم مهران رو به اونجا منتقل کرده بودند. چند ساعت از این حادثه گذشته بود.
همزمان تیم جنایی در تلاش برای دستگیری قاتل فراری بودند تا اینکه بالاخره موفق به این کار شدند. به این ترتیب پرهام برای بازجویی به اداره آگاهی منتقل شد و سوالاتی در مورد جنایتی که انجام داده بود ازش پرسیده شد. از این پسر خواسته شد که تفره نره و حقیقت رو به زبون بیاره. با توجه به شواهد و مدارکی که بر علیه پرهام وجود داشت، راهی برای کتمان حقیقت نداشت. به این ترتیب به کاری که کرده بود اعتراف کرد و در این باره گفت: من و پدرم به خاطر مسائل مربوط به ارث و میراث با هم مشکل و اختلاف داشتیم. اما این کل دلیل اختلاف ما نبود. مشکل اصلی ما از یه ماجرای دیگه شروع شد. متهم در ادامه گفت: قضیه از این قراری که عموی بزرگم به اسم شاهین چند سال قبل به خاطر اختلافاتی که با همسرش داشت ازش جدا شد، اما همچنان سر حضانت بچهشون با هم اختلاف و مشکل داشتن. سر این موضوع خیلی کشمکش داشتن. دلم برای پسرعموم میسوخت که درگیر این مسائل شده بود و به خاطر اختلاف پدر مادرش آرامش نداشت. فکر میکردم تنها کسی که این وسط داره اذیت میشه اونه. از طرفی هم شنیده بودم پسرعموم دوست داشته پیش مادرش بمونه، اما عموم اجازه این کارو بهش نمیداد. عموم سر اینکه حضانت پسرش رو بگیره خونش رو عوض کرده بود و از محله قبلی که زندگی میکرد رفته بود. زیادم جای آفتابی نمیشد تا همسر سابقش نتونه آدرسش رو گیر بیاره. یه روز زن عموی سابقم بهم زنگ زد و گفت که آدرس جدید خونه عمو بهش بدم تا بتونه پسرش رو حداقل از راه دور ببینه. میگفت خیلی دلش براش تنگ شده و دیگه طاقت نداره. منم دلم به حالش سوخت. فکر میکردم تنها هدفش اینه که پسرش رو ببینه. با خودم میگفتم مادرشه، خب حق داره. به خاطر همینم آدرس رو در اختیارش قرار دادم. اما زنمون انقدر پیگیری کرد تا عموم شاهین رو کشون دادگاه و بعد از کشمکشای زیاد موفق شد حضانت پسرش رو بگیره. به همین دلیل اون زمان عموم شاهین و یکی دیگه از عموام به اسم مهران که فهمیده بودن من به زنمون کمک کردم و آدرس رو بهش دادم با هم بد رفتاری کردن و چشم دیدنمو نداشتن. حتی چند بار سر همین موضوع با من و پدرم بحث کرده بودن. اما باور کنین من نمیخواستم اینجوری بشه. فقط از سر دلسوزی این کار رو انجام دادم، نه به خاطر آسیب زدن به عموم و سخت کردن شرایطش. متهم در ادامه اظهاراتش گفت: سر همین موضوع اختلافاتی که به وجود اومد چند سال با عموم هیچ رفت و آمدی نداشتم. با این حال تصمیم بر این شد که به این اختلافات خاتمه بدیم. روز حادثه برای آشتی با عمو شاهین و بقیه رفته بودم خونه مادر بزرگم، اما عمو شاهین اصلا اونجا نبود و با مهران عموی دیگم وارد چالش شدم و خودش و مادر بزرگم با شیء تیز آسیب زدم. اما برای دفاع خودم این کاری کردم چون عموم تصمیم داشت یه بلایی سرم بیاره. مثل اینکه با همین هدف منو کشونده بودن توی خونه تا بتونن نقشه‌ای که داشتن رو عملی کنن. بعد از اینکه پرهام همه اظهاراتش رو به زبون آورد به زندان منتقل شد. خانواده پدریش به خاطر کاری که کرده بود به شدت ازش عصبانی بودن، چون پرهام 2 نفر از اعضای خانواده رو به بلای بدی گرفتار کرده بود. پس طبیعی بود که ازش متنفر بشن. بر همینم پیگیر بودن که هرچه سریعتر مجازات بشه و به خاطر کاری که کرده بود به سزای عملش برسه. به همین دلیل برای عملی کردن این هدف با چند تا وکیل حرف زده بودن تا اینکه یه وکیل خوب برای رسیدگی به کار پروندهشون انتخاب کرده بودن. بعد از اینکه تحقیقات تکمیلی انجام شد، اما متهم جوان این پرونده خواسته شد که صحنه جرم رو بازسازی کنه. پس پرهام با چشمای پشیمون و حالی آشفته رو به دوربین قضایی و در حضور مسئولای پروندهش توضیح داد که روز حادثه دقیقاً چه اتفاقی افتاده. همه اظهاراتش به ثبت رسید و جزئیات بیشتری به پرونده اضافه شد. همه مراحل پله به پله در حال انجام تا اینکه پرونده کامل بشه و تکلیفش زودتر مشخص بشه. پرهام از سرنوشتی که براش رقم خورده بود خیلی ناراحت بود، چون توی اوج جوانی که باید به فکر آیندهش می بود درگیر این چالش بزرگ شده بود. خانواده‌اش هم از سرنوشتی که در انتظارش بود خیلی نگران و ناراحت بودن. با این وجود چاره‌ای جز پذیرش نداشتن و مسئول کاری بود که مرتکب شده. پس این متهم جوان پشت میله‌های زندان به سر می‌برد و باید خودشو برای جلسه دادگاه و اعتراف دوباره به جنایت در حضور اولیای دم و قضات آماده می‌کرد. خانواده پرهام دست روی دست نذاشتن و برای پسرشون وکیل گرفته بودن تا ازش دفاع کنه. بعد از انجام همه مراحل و اقدامات قانونی، پرونده این جنایت با صدور کیفرخواست به شعبه 9 دادگاه کیفری 1 استان تهران ارسال شد تا سرنوشت متهم برای کاری که انجام داده بود مشخص بشه. تو این جلسه اولیای دم که عمو و عمه‌های پرهام بودن با چهره‌های عصبانی حاضر شده بودن.
هیئت قضایی هم که از قبل پرونده رو مرور کرده بودن توی جایگاه ویژه خودشون نشسته بودن تا قضاوت کنن و تکلیف این پرونده رو معلوم کنن. بعدش پرهام با مأمور همراه و لباسای مخصوص زندانیا وارد سالن دادگاه شد. با شروع جلسه دادگاه از اولیای دم خواسته شد تقاضایی که برای مجازات متهم دارن و مطرح کنن. پدر متهم که به عنوان یکی از اولیای دم توی دادگاه حاضر شده بود، رضایت بی قید و شرط خودش رو اعلام کرد و گفت از پسرش پرهام که عامل این جنایت بوده گذشت میکنه. اما بقیه بچهای زن سالخورده و همچنین همسرش درخواست قصاص مطرح کردن و گفتن که راضی به بخشش نیستن و حاضرن سهم پدر پرهامو بدن، اما تقاضایی که دارن عملی بشه. یکی از عموهای پرهام در ادامه در مورد تقاضایی که داشتن توضیحات بیشتری مطرح کرد و گفت با اینکه پرهام سن و سالی نداره، اما تا حالا آسیبای زیادی به ما زده. بزرگترین آسیبش هم قتل برادر و مادرم بوده. خواهر برادرای من بابت این اتفاق خیلی ناراحتن. حتی جرئت نداریم پامون رو توی خونه بذاریم که این اتفاق رخ داده. برای همین به هیچ وجه از پرهام نمیگذریم و تا تقاضا این کارشو پس نده آروم نمیشیم. در ادامه این جلسه دادگاه نماینده دادستان متن کیفرخواست خوند و گفت بعد از دستگیری پرهام اقرار کرده که زمان کوتاهی بعد از ورود به خونه با عموش درگیر شده و وقتی مادر بزرگش مانع خروجش از خونه شده، عمو و مادر بزرگش رو به این بلا گرفتار کرده و از محل متواری شده. متهم توی دادسرا مسئله دفاع مشروع و مطرح کرده که با توجه به محتویات پرونده براش درخواست مجازات قانونی داره. بعد از اینکه کیفرخواست خونده شد، رئیس دادگاه هم متهم خواست در برابر اتهامات از خودش دفاع کنه. پرهام بعد از اینکه در جایگاه قرار گرفت در این باره گفت من از عمد این کارو نکردم. عموم شاهین سر اینکه آدرس خونش رو به همسر سابقش داده بودم از من ناراحت بود، اما من با وجود همه اختلافاتی که سر ارث و میراث بود این کارو از روی قصد و غرض انجام نداده بودم. فکر میکردم زنمون فقط از دور میره پسرشو میبینه. نمیدونستم کار به جایی میکشی که اذانت بچهشو میگیره و همه چی سر من خراب میشه. من واقعا از این اتفاقا ناراحت بودم و میدونستم که اشتباه کردم. به خاطر همینم روز حادثه به عموم زنگ زدم و بعد از اینکه ازش معذرت خواهی کردم بهش گفتم که منو ببخشه. بعدش ازم خواست برای آشتی و فراموش کردن همه کدورت‌ها برم خونه مادر بزرگم تا با همه آشتی کنم و مشکلات قبلی رو کنار بذارم. منم خوشحال بودم که اختلافاتمون داره حل میشه. پس یه جعبه شیرینی گرفتم و رفتم خونه مادر بزرگ. اما در کمال تعجب عمو شاهین خونه نبود و فقط مادر بزرگم و عمو مهران به همراه دو تا دوستای عموم خونه بودن. یکیشون همون لحظه‌ای که من رسیدم بلند شد که بره. یه شیء تیز دستش بود که گذاشتش روی میز و فراموش کرد که با خودش ببردش. این در حالی بود که موقعی که داشتم با عمو شاهین قرار میذاشتم بهم نگفته بود که خونه نیست، وگرنه نمیرفتم اونجا. هنوز زمان زیادی از ورودم به خونه نگذشته بود که عمو مهران ازم خواست برم آب میوه و دلستر بگیرم. توی راهرو متوجه شدم داره با عمو شاهین تلفنی حرف میزنه. شنیدم که گفت پرهام اومده اینجا، میخوام یه بلایی سرش بیارم. از شنیدن این حرفا متعجب شده بودم و باورم نمیشد که هدفش اینه که به من آسیب بزنه. من اصلا با عمو مهران مشکل و اختلافی نداشتم. تنها اختلافی که داشتم با عمو شاهین و سر همون قضیه حضانت بچه بود. اما مثل اینکه انقدر از من بد گفته بودن که همه ازم متنفر شده بودن و تصمیم داشتن یه بلایی سرم بیارن. بعد که عمو گوشی رو قطع کرد رفت سمت آشپزخونه. بعد از اینکه یه شیء تیز برداشت بیدرنگ اومد طرف من. وقتی به دستم آسیب زد فهمیدم که واقعا هدفش جدیه. اون یکی دوستش که خونه بود وقتی دید ما وارد چالش شدیم ترسید و بلافاصله از خونه رفت. نمیدونستم باید چیکار کنم. یهو چشمم خورد به شیء برنده‌ای که مهمون عموم روی میز گذاشته بود. اون شیء برنده رو برداشتم و قصد داشتم که از خودم دفاع کنم و جلوی عمومو بگیرم. میخواستم از خونه بزنم بیرون و فرار کنم. به خاطر همین کم کم جلو رفتم تا به نزدیکای در رسیدم. اما مادر بزرگم جلوی در ورودی جلومو گرفت. اونم میخواست بهم آسیب بزنه. بعدم بین من و عموم قرار گرفت. واسه همینم اون آسیب دید. در صورتی که من اصلا نمیخواستم اینجوری بشه و ناخواسته باعث این اتفاق شدم. اگه با هم کاری نداشتن و این نقشه رو نکشیده بودن من هیچ کاری باهاشون نداشتم. یه اشتباه کردم که میتونستم بذارم پای کم تجربگیم، نه اینکه منو بکشونن خونه و با شیء برنده بخوام بلایی سرم بیارم. اگه خودم دفاع نمی‌کردم مطمئنا یه بلایی بد سرم میومد. پرهام در ادامه حرفاش گفت بعد از اینکه مادر بزرگم و عموم این بلا سرشون اومد خیلی ترسیده بودم. واسه همین سری از خونه زدم بیرون و پا به فرار گذاشتم. اما چون دست و پای خودم هم توی حادثه آسیب دیده بود وضعیت خوبی نداشتم.
چند ساعت توی کوچه و خیابونا سرگردون بودم تا اینکه ناچار شدم برم در مقام. در همین حینم بود که دستگیر شدم. وقتی پرهام این حرفا رو به زبون آورد، قاضی ازش پرسید آیا روز حادثه چیزی هم مصرف کرده بودی و حالت غیر طبیعی داشتی؟ این پسر در جواب گفت من هیچی مصرف نکرده بودم و حالم کاملا نرمال بود. فقط از خودم دفاع کردم. هر کی دیگه هم جای من بود توی اون موقعیت قرار میگرفت همین کارو میکرد. بعد از اینکه پرهام اظهاراتش رو مطرح کرد، وکیلش هم ازش دفاع کرد و گفت موکلم توی این ماجرا فقط از خودش دفاع کرده. کسی که شروع کننده ماجرا بوده مهران بوده. موکل من ساعت 16 و 15 دقیقه خونه خارج شده. طبق تحقیقات ساعت 16 و 30 دقیقه 2 نفر سراسیمه وارد اونجا شدن و بعد خونه رو ترک کردن. پس اگه موکل من از خودش دفاع نمی‌کرد، حتما مقتولین یه بلایی سرش می آوردن، چون معلومه که از قبل برای آسیب به پرهام برنامه‌ریزی کرده بودن و با همین هدف کشوندنش به خونه. بعد از دفاعیات متهم و وکیل مدافعش، یکی از عمه‌های پرهام به این اظهارات واکنش نشون داد. در حالی که عصبانی بود، شروع به حرف زدن کرد و در این باره گفت روز حادثه که با مادرم تلفنی حرف زدم، گفت درد سنگی کلیه مهران عود کرده بود و از این بابت ناراحت. چند دقیقه بعد که دوباره زنگ زدم، گفت پرهام اومده اینجا و ادعا کرده با 2 نفر دعوا کرده و اومده سراغ عماش تا یه بلایی سرشون بیاره. بعد که حادثه رخ داد و سر و صدا بلند شد، یکی از همسایه‌ها به من زنگ زد و ماجرا رو برام تعریف کرد. با عجله و سراسیمه خودم رو رسوندم. پرهام 58 آسیب به مهران و 28 آسیب به مادرم وارد کرد. دروغ میگه که فقط چند آسیب زده. داره تمام تلاششو میکنه تا جنایتی که انجام داده رو توجیه کنه، در صورتی که هیچ توجیهی برای ما قابل قبول نیست. مادر و برادر ما به خاطر ندونم کاری پرهام الان از دست رفتن و ما نمیتونیم اجازه بدیم عامل انجام دهندش بدون اینکه مجازات بشه آزاد بشه و به زندگی خودش ادامه بده. در آخر رئیس دادگاه پرهام خواست برای آخرین بار از خودش دفاع کنه و اظهاراتش رو مطرح کنه. این پسر جوان گفت من برای آشتی کردن رفته بودم خونه مادر بزرگم و با خودم شیرینی برده بودم. کسی که برای دعوا بره یه جایی با خودش شیرینی نمیبره. من رسیدم و چالش شروع شد و از خودم دفاع کردم. اگه عموم به طرف من نمی اومد به هیچ وجه این اتفاقا نمی افتاد. خود من از بابت این اتفاق بیشتر از همه ناراحتم، اما با نقشه‌ای که برام کشیده بودن ناچار شدم بهشون آسیب بزنم. در آخر هیئت قضایی برای تصمیم گیری در مورد سرنوشت متهم وارد شو شد. همه مدارک و شواهد به دست اومده رو به دقت بررسی کردن و همه اظهارات رو یه بار دیگه چک کردن تا بتونن حکم درستی رو صادر کنن. با توجه به تقاضایی که اولیای دم داشتن، این پسر جوان به قصاص محکوم شد. این حکم به دیوان عالی کشورم ارسال شد و مورد تایید قرار گرفت. در حال حاضر این متهم جوان توی زندان و شمارش معکوس برای اجرای حکمش شروع شد. ممنون که تا آخر این پروندهم همراه بودید. اگه برای بار اوله که ویدیوهای ما رو میبینید ما رو دنبال کنید، چون ما هر روز پرونده های جدید ایرانی رو باتون به اشتراک میذاریم. تا بررسی یه پرونده جدید مواظب خودتون باشین و با ما همراه